همینجا نگه دار. حاله رومی اونجاست. وایسا ماشین رو یعنی نگه دار. چی؟ برو عقب. وایسا باشه نگه میدارم. نگه دار مریم. رومی اینجا چی کار میکنی؟ ها؟ پاشو چی شده؟ گریه نکن. باشه خیلی خوب با من بیا تو ماشین. بشین بیا. بشین تو ماشین. بشین. رومی چی شده؟ مریم لطفا برای رومی یه لیوان آب بیار. بگو با من راحت باش. بگو بهم چی شده؟ بیا آب بخور. آفرین آب بخور. بیا آفرین دختر بخور. حاله من فکر میکنم من میتونم بهت بگم. حاله میتونم حرف دلمو بهت بگم. آره میتونی بگی. بگو چی شده؟ حاله تو به کسی چیزی نمیگی نه؟ نه نمیگم. اما اگه به کسی نگی این مشکل چطوری حل میشه؟ خب چه مشکلی پیش اومده؟ اگه یکم واضح‌تر حرف بزنیم برای هممون بهتره. اون حال تو وقاسو میتونی برام پیدا کنی؟ وقاس کیه؟ وقاس کیه؟ همونی که من باهاش عقد کردم. رومی تو باهاش عقد کردی؟ رومی امروز اینجا نیومده. اون دیروز هم خیلی دیر اومده بود. بعد از ساعت 10. خودم میخواستم امروز باهاتون تماس بگیرم. من باید به همسه موضوع رو بگم. نه رومی به جز گفتم به اون هیچ چاره ای نیست. داداش منو میکشه. حاله تو پیداش کن. تو لطفاً وقاسو پیدا کن لطفاً. اصلا وقاسو بیخیال شو. یه جوری این عقدو به هم بزن لطفاً. بقیه‌اش رو بعداً بهش فکر میکنیم. رومی با این کار چی درست میشه؟ تو اگه بخوای من میرم توی هر کوچه و اسم وقاسو صدا میزنم، ولی این راهش نیست. این مشکل خیلی بزرگه. تو باید اینو بفهمی. عصبانیت زنمو، عصبانیت عمو جان، عصبانیت همسه، اینا همش خیلی کوچیکن. مشکل بزرگتر از ایناست. بذار من به همسه زنگ بزنم. نه لطفاً داداشم نه. داداش منو میکشه. نه این کارو نمیکنه. اوه دختر داداشت هیچی بهت نمیگه. آخه تو که زنش نیستی. این اشتباه خواهرشه. خیلی زود لاپوشونی میکنه. بعدشم میگه خواهر من مظلومه، ساده است، کوچیکه. مریم لطفاً چی؟ چرا میخوای مشکلشو حل کنی؟ به تو چه ربطی داره؟ حتی گوشیو بده. من به زنموی محترممون زنگ میزنم و بهش میگم که بیان گندکاری دخترتون رو جمع کنی. مریم گوشیو بده. من دیوونه شدی؟ تو چرا وایستادی رومی؟ این بهشون میگه. نه هیچی نمیگه. بابا قراره بیاد دنبالم. اگه ببینه من مدرسه نیستم پس خیلی بد میشه. باشه من حلش میکنم. باشه مریم برو به راننده بگو اینو برسونه مدرسه.
هیچی نمیشه. الو مریم؟ منم. حاله؟ آره. حرف خیلی مهمی باهات دارم. میتونی بیای خونه؟ نه خیر. نه؟ تو رو اگه ببینم باید رومو برگردونم. تو وقتی نگاه کنی چشمو پایین میندازم. تو اگه صدام بزنی جوابتو نباید بدم. حمزه من برای خودم نمیگم بیای اینجا. من حتی برای بچه‌مونم نمیتونم. اگه تو نیای قیامت میشه، میفهمی؟ و اگه من این قسم ندیدن و حرف نزدن تو شکستم، پس فکر کن یه مشکل خیلی بزرگ وجود داره. من منتظرت میمونم. لطفاً سریع بیا. راه 10 دقیقه رو توی 2 دقیقه بیا. لطفاً سریع بیا. راه 10 دقیقه رو توی 2 دقیقه بیا. این ماشین عمو نفیس بود. رفته بودم حاله رو ببینم. حاله؟ روی پیشونیم نوشته احمق؟ بگو تو با حاله چی کار داری؟ برو توی ماشین، برو. برات سوء تفاهم شده. رومی نمیتونه همچین کاری بکنه. خدا رو شکر. حداقل اینو نگفتی که حاله تو داری دروغ میگی. سوء تفاهم نیست حمزه. همه چیزایی که رومی بهم گفت و دارم بهت میگم. تو اونو دیدی که توی پیاده رو نشسته؟ آره؟ گریون با حال پریشون. حتی به این فکر نکرده اگه یکی میدیدش آبروی خانوادمون میرفت. مریم ساکت شو. من چی کار کنم حاله؟ تو فعلا باید یه جوری مانع این عقد بشی حمزه. بعدش دنبال اون پسر وقاص بگرد تا ببینیم چی میشه. باشه انجام میدم. و رومی الان کجاست؟ به من گفت میره مدرسه، ولی نمیدونم. من خیلی میترسم. با اون حالی که داشت میترسم یه کاری دست خودش بده. من میرم ببینم کجاست. شاید خونه باشه. لطفاً منم با خودت ببر. ها؟ میخوام قیافه زنم و تو اون حالت ببینم. واقعا کنجکاوم ببینم چطور واکنش نشون میده. مریم ساکت شو، الان وقت شوخی نیست. حمزه تو لطفاً صبورانه رفتار کن. اون خیلی ترسیده بود. آره، رومی خیلی قدم بزرگی برداشته. الان تو میخوای چی کار کنی حمزه؟ بهتره یه کاری کنی. بی خیال رومی شو، همون جوری که بی خیال زنت شده بودی. یا فقط میتونی با زنت این کارو بکنی. مریم، برو به مامانت بگو رومی رو از خونه بیرون بندازه. مریم، درست همونطور که حاله رو از خونه بیرون انداخته بود. مریم، حالگت پرتش کنه، کتکش بزنه و تخدیرش کنه. بشین اینجا. چرا این حرفا رو بهش زدی؟
مریم کافیه. من دیگه هیچ کاری نمیکنم. من دیگه منتظر بابا تو داداشت میمونم. بذار اونا بیان. همه یه واقعیت رو بهشون میگم. اون وقت میبینی چی کارت میکنن. دست و پا تو میبندن و حبست میکنن یا هم گردن تو میزنن. حرف بزن. چرا جواب نمیدی؟ کجا رفته بودی ها؟ خونه عمو رفته بودم. مامان رومی رو ولش کنید. رومی چت شده؟ رومی تو کجا بودی؟ من تو رو توی خیابون دیدم. تا اومدم با ماشین دور بزنم از اونجا غیب شدی. کجا میخواستی بری؟ میدونی توی ذهنم چه فکرای عجیب غریبی اومد؟ رومی خونه عمو پیش حاله بود. همین. داداش نه، داداش لطفا نه. ساکت. به حاله میتونی بگی اما به برادر خودت نمیتونی بگی رومی. به حال چی گفته؟ حالا این وسط چی کاره چرا است؟ تا الان هیچی نگفتی؟ ببخشید من معذرت میخوام. من نمیخواستم این کارو بکنم. همه چی و اتفاق افتاد. من عمدن همچین کاری نکردم داداش. باور کنید. چرا الان داری میگی رومی؟ چرا از اول بهمون نگفتی؟ چرا حرف نمیزنی دختر؟ داری چی کار میکنی حمزه؟ دستشو ول کن. در ضمن چیا داری ازش میپرسی؟ منم بفهمم چه خبره. چرا از اول نگفتی؟ چرا حرف نمیزنی؟ مگه نمیبینی منتظرتی؟ چون یه دختر نمیتونه دوباره نکاح کنه. نکاح روی نکاح گناهه؟ ولی یواشکی از پدر و مادر داداش عقد کردن گناه نیست رومی؟ عقد رومی؟ عقد کی؟ تو چی کار کردی رومی؟ اونم اینطور یهویی؟ حالا من چطور بهشون بگم آخه؟ چی داریم واسه خودتون میگی؟ عقد کی؟ آخه رومی چه ربطی به این ماجرا داره؟ رومی تو چه غلطی کردی؟ برید عقب مامان. من چرا فکر میکنم شما همه چی رو میدونین ها؟ شما یه چیزی رو میدونید که من نمیدونم. به من واقعیتو بگید. رومی بگو. مامانم میدونه؟ آره حرف بزن. داداش من بهشون گفتم. من به مامان گفته بودم اما اون بهم گفت راضی نیست. منو به زور نام زده این پسره کرد داداش. رومی داره چی میگه شهناز؟ این از کی برات حرف زده؟ و اگه بهت گفته بود پس چرا من با خبر نشدم؟ اینجا چه خبره؟ یکی به منم بگه. تو میتونستی به من بگی رومی؟ خب به من میگفتی. خب میشستم باهات حرف میزدم، از رضایتت میپرسیدم. اگه عقدو برگزار نمیکردم پس اسمم حمزه نبود، برادرت نبودم. تو کی اینقدر ازمون دور شدی؟ تو کی از داداشت دور شدی ها؟ تو عقد کردی رومی؟